خب سیک آیدی رو مشتکره نیم date of چی رو مشتمل کنم birth و current date فعلی و year رو مشتمل سال ID1 اسد به این تاریخ مثلا تولد شد 2019 است نه من میگم ای از چند روز است اینجا بیا دیز اینجا نمشته کو 306 نمشته کو تا شروع ایرا کاما ای مکمل از چند روز است این نفر سکوی آسان آفر اینجا نمشته کو دیز 306 نمشته کو تا شروع ایرا انتخاب و کاما ایرا مکمل از یک روز سال سواره با سال ایرا تقسیم 360 نمشته کن اگر ایتو میکنی مثلا سم میگه که نه ایتو میکن اگر روز ما بیای روزا میکشه یه نمشته کو date of چی نمشته کو birth و current date فعلی و year نمشته کو year سال ایتو میشه ID1 اسد سید در 2000 پیدا شد حالا 2019 است نه اینجا بیا دیز 360 نمشته کن تا شروع ایره کاما ای مکمل از چند روز است؟ آفرین اینجا نمشته که مثلا خان در 2005 مکمل است سید چی رقم؟ 366 چیه 366 سال باز از 6 سال است یا 4 سال است با 10 سال 6 روز زیاد می باشد امی صحیح ما میفهم افغانستان تاریخ معرفی نمی‌کنه صحیح است مشکل خود نیست دیگه ما خود سال همی 360 روز دیدیم دیگه ندیدیم که افغانستان سال تقریبا خب ما اینجا نوشته کردم آیدی صحیح نیم آف بوک رو مشتمل کنم صحیح نیم آف بوک صحیح ایشو دیت صحیح است همینجا نوشته کنم ایشو دیت صحیح است up to date نوشته کنم او اینجا نوشته میکنم back date نوشته میکنم او fine پر چی نوشته میکنم fine پر day نوشته کنم و legal چی میگه قانونی روز او illegal days به قانونی روز صحیح و total days نوشته کنم total days نوشته کنم و total چی total fine نوشته کنم صحیح دبل کلیک کنم مثلا سیک خب مثلا ID1 اسد نمشته کردم اسد نمشته و اسد says name of book मतलब math بई तारीख says بई तारीख किताब अच्छी कर آفرین بود این میگه خودش میگه که با دوم تاریخ میارم اول ما نمشته میشه خب با دوم این نفر با 18 آورد با 18 2019 آورد 50 روپه جریمه لیگل ده قانونی روزه اینجا نمشته کن دیز نمشته کن 360 نمشته کن خواهو شروع ایره کاما ای
قانونی چند روز میشه؟ 3 مساوی دیس 360 نموشته کو ایره کاما ای قانونی چند روز میشه؟ آفرین ایلیگل دیس باز دیس نموشته کو 360 نموشته کو که شروع ایره کاما ای بی قانونی چند روز شد؟ غلط نشد. خب نه غلط نیست. سر اینجا اول ما دوم تاریخ خیر سیده برای 19 میکنم که بفهمیم. این 19 سه اونو رو شد یا ایرم کش کن و توتال دیس ایرا جمع همراه ای توتال چه میشه؟ توتال میشه. توتال فاین این نفر چه که جریمه میده ایرا ضرب چی کو ضرب ایلیگل ده این نفر مکمل یک جریمه میده ایرا این نمشتک آیدی دو نمشتک علی نمشتک علی سه مثلا کتاب دری بایی تاریخ 2019 پنجم این نفر میگه پس میار این نفر با چندم آورد 2019 سه و 50 جریمه مشکل کش این کش اوت خوانده بودیم کش این کش اوت سر این باز با یک نفر جور میشه خوی فرام اکاونت نمبر نموشته کن مثلا روز 5 چیز خونیم چاش کش این کش اوت تمام مناسبه دو نفر بود ما خیر سال باز کن نموشته کن امیره کارو میکنم دیگه بخیر چهارشنبه نه چیزا خوب که چی بود اکاونت نمبر بود نیم بود دیت بود او دیگه مانی بود او کش ان یا دیبیت او کردیت او کش چی کش اوت پس کی میکشه از کش اوت و بالانس بی ان بالانس باقی مانده بالانس سیز خب مثلا اسد نمشته کردم به این تاریخ مکمل چه که پیسه 10,000 سرکه همینجا به ایره انتر چی کرم انتر کرم ایره یک رنگ میتونه رنگ داد مساویه وقتی که پیسه می کتی پیسه چه میشه ایره جمع همراه ای منفی ازی ایره انتر کو باز همینجا بیا ایره کش ده اینجا کار نکن خب دیگر روز به یک تاریخ آمد 5,000 مکمل بالانس چند بود؟ دو تاریخ خواهد آفرین اینجا تاریخ دیگه میشه نه باز ده ای کار نکنه صحیح است باز دیگر روز مثلا 6,000 کشیده باز دیگر تاریخ باز دیگر تاریخ آمد 6,000 پاس آورده مشکل صحیح است؟